سلام و درود خدمت تمام دوستان و عزیزانی که بیننده برنامه ما هستند. برنامه دیدار با دوست است در کنار یکی از بازیگران عالی و موفق که در سریال مهاجران اروپا و فیلم آسیا و همچنان تجربه بازیگری در حضور هنرمندان برجسته کشور را هم دارند و در این مسیر موفقیت های خوب را تعیین نمودند که ما در این برنامه می‌خواهیم که از تجربیاتشان و از چالش هایی که در این مسیر داشتن و از صحنه های جالبی که در پشت صحنه روبرو شدن با ما به اشتراک بگذارن. با ما همراه باشید تا سفر داشته باشیم به دنیای سینمایی یکی از بازیگران موفق. سلام و خوش آمدید. در نخست لطفاً خودم معرفی کنید به دوستان و عزیزان و علاقمندان که شما را از پشت صحنه ها دوست شما را بیشتر بشناسه خود معرفی کنید. سلام درود خدمت همه بیننده‌های عزیز و دوستانی که سریال ما رو دنبال میکنن. من مریم خادمی هستم، متولد مشهد ایران هستم و خوشحالم از اینکه امروز هستم اینجا و قرار مصاحبه داشته باشیم در مورد این رشته بازیگری و من تجربیات کوتاه خودم رو در اختیار دوستان عزیزم بذارم. بسیار عالی. چی شد که وارد دنیای بازیگری شدین و چی علاقمندی شما را کشانید به سمت دنیای هنر و سینما؟ خب من چیزی که خیلی برام جالب بود، احساس میکردم که دوست دارم این جلوی دوربین باشم و حال این رشته رو دوست داشتم تجربه بکنم و تا اینکه توسط یکی از دوستان با تیم آقای کریمی آشنا شدم و اومدم و در حال از من ایشون تست گرفتن و این اتفاق افتاد. بسیار خوب. گرچه شما اشاره مختصر رساندین، بازم اولین تجربه بازیگریتان با دوستان شریک بسازید که از کجا شروع کنیم و چگونه بود؟ خب من تجربه خاصی نداشتم. اولین تجربه‌ام در سریال مهاجران اروپا بود و یادمه که خب این داستان اینجوری اتفاق افتاد که در یک شرایط خاصی بودیم. من رفتم تست دادم و خب در این نقش ایفا کردم. این نقش رو به هر حال ایشون آقای کریمی پیشنهاد دادن که دوباره باشون همکاری کنم. بسیار عالی. و ایره بگوین که با آقای کریمی چی زمان آشنا شدین و چگونه و در کدام بخش و در کدام سریال نقش ایفا کردین؟ اولین تجربه‌تان. با آقای کریمی در توسط یکی از دوستان آشنا شدم در برلین و اولین نقشی هم که بازی کردم در نقش مادر هستی بود به نام دختری که قرار بود که مهاجرت بکنه و من در نقش مادرش اونجا ایفا شدم و تجربه‌ام این بود که خب برام سخت بود که دخترم رو تنهایی بفرستم مهاجرت بکنه، ولی خب حالا ادامه این داستان با صحبت میکنیم که به چه شکلی شد که من دوست داشتم این نقش رو ایفا بکنم. از میان نقش هایی که تا بال ایفا کردید کدام صحنه‌اش بر شما بیشتر تاثیرگذارتر بوده در زندگی خود؟ بیشتر همین نقشی که داشتم به عنوان یک مادر که خب فرزندش قرار مهاجرت بکنه و با من داشت مشورت میکرد. در حال من در اونجا واقعا خودم رو در جایگاه مادر گذاشتم که خب بچه من میخواد مهاجرت بکنه و با تمام وابستگی هایی که بهش داشتم، تمام ترس هایی که داشتم، میخواستم اجازه بدم اون تصمیم بگیره برای زندگی شخصیش و خب خیلی برام سخت بود و خیلی تاثیرگذار بود این موضوع برای من و خب به هر حال اجازه دادم خودش تصمیم بگیره و بره انتخاب بکنه و این مسیر رو مهاجرت رو انجام بده.
بسیار عالی. و چی چیز شما را بیشتر مشتاق نگه می‌داره که در سینما و هنر سینما بمانید؟ بیشترین چیزی که برای من جالبه در عرصه سینمایی، خب من نمیتونم هیچ وقت بگم من یه بازیگر هستم. به هر حال این یه تجربه‌ای بود که برای اولین بار من این موضوع رو تجربه کردم، ولی چیزی که جالبه برای من این که من در زندگی شخصی خودم هم یه بازیگرم، ولی در واقع دارم بازی میکنم. حالا گاهی وقتا نقشه آدم رو خوبی رو بازی میکنم در زندگی، گاهی وقتا در قالب یه نقشه آدم بدی میشم و این فرصتی که برای من پیش اومد توسط آقای کریمی برای من ایجاد شد و دوستان عزیز دیگه، این به من یه فرصتی داده شد که من هم بتونم در واقع اون توانایی‌های خودم رو کشف بکنم. این بسیار عالی است. یک لطیفه که مقاله وجود داره، حالا این که چه حقیقت داره ایش مهم نیست، مهم است که مضمونش قشنگ بود که میگن وقتی که خداوند موجودات خلق کرد در مورد زن بسیار وقت گذاشت. چرا گفت باید این عباره موجود باید بسیار فوکس کنیم، بسیار وقت بریم؟ چرا؟ چون این یک کاره نیست، یعنی یک موجود چندین کاره است. هم میتونه که مادر باشه، هم میتونه به موضوعات مختلف کار کنه و فکر کنه و بیافزاید. این بسیار عالی بود. و در مسیر کارتان با آقای فؤاد کریمی به چی موضوعات رسیدین؟ به تجربیتون چقدر افزوده شد؟ چقدر رضایت دارین؟ مهمترین چیزی که برای من جالب بود این که من در واقع توانایی خودم رو کشف کردم. متوجه شدم که خب پس این کار رو دوست دارم انجام بدم. و رضایت همه چیز برمیگرده به این که تو چقدر تلاش بکنی تو این کار. و خب آقای کریمی هم وقت خودشون رو میذارن، فرصت میذارن برای دوستانی که علاقه‌مند هستن تو این رشته میان و یکیش هم خود من بودم که خیلی ایشون با دیالوگ ها رو با من کار میکردن و خیلی برای من جذاب و جالب بود. بسیار عالی. و نقش شما در فیلم جدید چگونه بود؟ چگونه دعوت شدین و چگونه وارد این جدید کارتون شدین؟ در فیلم سینمایی مافیا دوباره آقای کریمی پیشنهاد دادن به من در نقش پلیس مخفی ایفای نقش کردم و خب این هم یک تجربه جدیدیه برای من و حالا قضاوت رو به اختیار مخاطبین عزیز میذارم. دوستان عزیز که نظرشون رو به من بدن، میتونن انتقاد کنن، میتونن پیشنهاد بدن برای اینکه من بتونم در دفعات بعد در نقش‌های دیگه بهتر بدرخشم. خارج از سوالاتی که مربوط امروز میشه، یک سوال دیگه، آیا شما علاقه داشتین که غیر از مسلک و حرفه سینما مثلا پلیس واقعی شوین؟ یعنی علاقه‌مند پلیس بودین؟ پلیس واقعی آره من خیلی دوست داشتم، این رشته هم خیلی دوست دارم، ولی بیشتر خب اگر بخوام بگم بیشتر به رشته روانشناسی علاقه دارم، بیشتر به مشاوره علاقه دارم. ولی خب این هم برای من یک چالشی بود، در واقع یک اتفاقی بود که خودم رو هم محک بزنم تو این رشته ببینم، تو این نقش ببینم که این برای من به چه شکلی هستش. یک خاطره جالبه از پشت صحنه فیلم مافیا اگه داشته باشین که براتون یا هیجانی بوده یا احساسی بوده یا کمدی بوده، میتونیم که با ما شریک بسازین؟ خب خاطرات زیادی دارم از پشت صحنه. یادمه که یک سکانسی رو با آقای کریمی و چند تا از دوستان گرفتیم که من اونجا عینک زده بودم که بعد ایشون اومدن گفتن عینک تو بردار، چرا عینک زدی؟ این برای من جالب بود و خب خیلی موردهای خیلی زیادی بوده که الان دیگه خاطر ذهنم نیستش، ولی عرصه بازیگری جوری هستش که در پشت صحنه به هر حال ما تمریناتی داریم، ممکنه غلطی داشته باشیم، به هر حال کارگردان اصلاح میکنه اونو، ولی کن
بعد که بعد فیلم میگیریم حتما پشت صحنه خنده هست، داستان‌های زیادیه، ولی خب جذاب و سرگرم کننده برای من، جالبه. بسیار هم حالی. در ساخت فیلم جدید مافیا شخص شما با چی چالش مواجه شدین؟ کدام موضوعی بود یا به شکل عادی آمدین وارد برنامه شدین؟ نه، به صورت خیلی عادی من وارد برنامه شدم. حالا با تمریناتی که داشتم با کریمی، خب یک جاهایی برای دیالوگایی که میخواستم بگم خب به چالش میخوردم. به هر حال چون تجربه های اینها برای من چیزهای نوعی هستن که دارن تجربه میکنم، ولی خب جالب بود برام. بسیار عالی. و تجربه کار کردن با بازیگران دیگر رو در فیلم چگونه بررسی کردین؟ یعنی تیمتان رو چگونه یافتین؟ تیم بسیار دوستانه خوبی هستن، بچه ها خیلی خوب بازی میکنن، در واقع خیلی طبیعی، به صورت خیلی طبیعی، خیلی نرمال وارد صحنه میشن، بازی میکنن و من احساس خوبی دارم. حالا امیدوارم که بتونیم بیشتر از این همکاری کنیم، وقت بیشتری بذاریم و بتونیم توی این عرصه موفق‌تر بدرخشیم. فکر کنم که شما که همکار اوکراینی هم داشتین در فیلم و بازیگری در کشورهای آسیایی و اروپا هم، شما میتونید که تفاوت که خودتان احساس کردین بین بازیگری که در آلمان در سریال و در فیلم آدم داره تا کشور دیگه چگونه است؟ چگونه بررسی میکنین؟ یعنی چه تفاوت داره در اینجا و دیگه کشورها؟ مثلا تفاوت‌های خاص هستش. مهمترین تفاوتش اینه که خب ما داریم با زبان فارسی دری خودمون فیلم ها رو بازی میکنیم. این مسئله هستش که با فرهنگ خودمون حالا در کشور آلمان داریم این در واقع بازی رو انجام میدیم یا این کار رو انجام میدیم. اما چیزی که هستش اینه که این فرصت در اختیار ما گذاشته شده که بتونیم این تجربه رو هم در اینجا داشته باشیم. بسیار عالی. دوستان و جوانانی که تازه میخواین وارد عرصه سینما و بازیگری شون، شما چی پیام، چی توصیه‌ای دارین به اونا تشریح خواستم؟ خب پیامی که من میتونم داشته باشم برای نوجوان‌ها یا جوان‌ها تو هر سنی، دوستان اگر احساس میکنید که حس میکنید که دوست داری که بازی کنی، حتما به احساس توجه کن، حتما بیا، اینجا موقعیتی هست که ما دوستان در اختیار شما میذاریم، حس میگیریم، به هر حال شما میتونین توانایی‌های خودتون رو کشف کنین. ممکنه که خیلی دوست داشته باشین از این، واقعا احساس کنی که علاقه‌مندی شدیداً به این کار و برین رشته رو بخونی و در آینده موفق بشی، یه بازیگر مشهوری بشی. همه اینا هست. چیزی که من برای خود شخص من تجربه شد همین بود. من احساس میکردم دوست دارم جلو دوربین بیام و خب مسلما استرس هست، ترس هست، اما برای من در استارت جریان این کار که آمدم سخت بود اولش، ولی خب الان میبینم هرچی جلوتر میرم هی تجربه های بیشتری کسب میکنم. پیشنهادم برای دوستان عزیز، خانوما، بخصوص خانوما، فکر نکنن که چون خانوم هستن نباید بیان جلو دوربین. نه، حتما بیان. مطمئنا خانوم هم توانایی و استعداد خاص خودشونو دارن و میتونن بهترین نقش ها رو بیافرینن در عرصه بازیگری. بیان با تیم ما همکاری بکنن، خودشون رو معرفی کنن و ما در خدمتشون هستیم. و به عنوان آخرین سوال، حرف، پیام، حدیث برای علاقمندان شخص خودتان، برای اونایی که شما رو دنبال میکنه، حرف شما چیست برای اونا؟ منتظر کارهای جدیدتان باشه؟ چی پیام دارید برایشان؟ امیدوارم که بتونیم برنامه‌های بیشتری بسازیم و حالا سریال‌های جدید، فیلم‌های جدید با تیم آقای کریمی همکاری بیشتری بکنیم و پیامم برای این دوستان همینه که بیاین و خودتون رو محک بزنیم. یه فرصتی هست و این فرصت در اختیار شما هست و از این فرصت استفاده بکنید.
بسیار هم عالی. دوستان عزیز، میرسیم به پایان یکی از برنامه‌های دیدار با دوست که با خانم مریم و از تجربات خوبشان و از نقشهایی که ایفا کرده بودن ما شما شنیدیم، گفتگوی بسیار شیرینی داشتیم و تشکر میکنیم از خود خانم مریم که وقت خدا را در اختیار ما گذاشتن که بیشتر با شما و بیننده‌های عزیز آشنا شویم و اونا خدا معرفی کنن. و تشکر از خود شما دوستان عزیز که وقت گذاشتین با صبر و حوصله‌مندی برنامه ما را شنیدین و بازم اگر در وجودتان انشالله احساس میکنین که علاقمند سینما هستین، علاقمند بازیگری هستین، حتما با تیم آقای فؤاد کریمی بپیوندین تا انشالله به آرزوها و برنامه‌ای که دارین در آینده برسین. تا دیدار با دوست در برنامه بعدی شما را به خدا میسپارم. بدرود.